به نام خالق هستی. روانشناسی فروش اثر برایان تریسی. مقدمه. تصور و تخیل کارگاهی است که در آن همه برنامه‌ها از سوی انسان خلق می شود. ناپلئون هیل. هدف این کتاب این است که نقطه نظرها، راهکارها و شیوه هایی در اختیارتان قرار بدهد تا به کمک آنها فروش خود را بلافاصله سریعتر و راحتتر از هر زمان افزایش بدهید. آنچه در این کتاب می‌خوانید به شما کمک می‌کند تا از خود بهره برداری بیشتری بکنید و بیشتر از حدی که تاکنون امکان پذیر بودنش را تصور می‌کردید فروش کنید. می‌آموزید که چگونه در مدت چند ماه یا حتی چند هفته فروش و درآمد خود را به 2 و حتی 4 برابر افزایش دهید. میلیونر شوید. با توجه به پیگیری‌های صورت گرفته، شمار کثیری از کسانی که به نوارهای آموزشی روانشناسی فروش گوش داده اند و آموخته‌های خود را در عمل پیاده کرده اند به جمع میلیونرها پیوستند. من با استفاده از این نوارها بیش از 500,000 نفر فروشنده را در هزاران شرکت و در تمامی صنایع در سرتاسر جهان آموزش دادم. بدانید و مطمئن باشید که روش‌های پیشنهاد شده در کتاب مؤثر و مفید واقع می شود. حکایت خود من از دبیرستان فارغ التحصیل نشدم. به جای آن در جوانی به استقبال جهان رفتم. چند سالی کارهای بدنی و جسمانی کردم تا پولی به دست آوردم و راهی سفر شدم. روی یک کشتی باری نروژی در آتلانتیک شمالی کار می کردم و بعد با دوچرخه، اتوبوس، کامیون، قطار به اکناف اروپا و آفریقا سفر کردم و سرانجام به خاور دور رسیدم. وقتی دیگر نتوانستم کار دستی پیدا کنم، وارد جرگه فروش شدم. به نظر می رسد اغلب تصمیماتی که در زندگی می گیریم شبها به ذهنمان خطور می کند و بعد صبح از خانه بیرون می رویم و در این فکریم که با آن اندیشه چه می توانیم بکنیم. در مورد خودم بگویم فکری که به ذهنم رسید کار فروش بود. به نظر می رسد اغلب تصمیماتی که در زندگی می گیریم شبها به ذهنمان خطور می کند و بعد صبح از خانه بیرون می رویم و در این فکریم که با آن اندیشه چه می توانیم بکنیم. آموزش‌های اولیه. برای اینکه حق العمل کاری استخدام شدم، در ازای آنچه فروش می کردم به من حق العمل می دادند. آموزشی که با آن شروع کردم از 3 جمله تشکیل می شد. اینها کارت های تو هستند. اینها بروشورهای تو هستند و آن هم دری است که از آن خارج شوی و کارت را شروع کنی. با تجهیز شدن به این آموزش روزها به ادارات مختلف می رفتم و شبها در خانه های مسکونی را به صدا در می آوردم. کسی که مرا استخدام کرد نمی توانست فروش بکند، اما به من گفت که فروش بازی با اعداد است. او به من گفت تنها کاری که باید بکنم این است که به اندازه کافی با مشتریان بالقوه تماس بگیرم. سرانجام کسی پیدا می شد که بخواهد از من خرید کند. ما این را پرتاب گل به دیوار می نامیدیم و مفهومش این است که اگر به اندازه کافی گل به دیوار بپاشید، بالاخره مقداری از گل روی دیوار را می پوشاند. این تنها کاری بود که می توانستم بکنم. بعد از آن کسی به من گفت که فروش بازی با اعداد نیست، بلکه بازی رد شدن است.
به عبارت دیگر هرچه اشخاص بیشتری دست رد به برنامه فروش شما بزنند، امکان فروش کردنتان افزایش می‌یابد. با تجهیز شدن به این توصیه راهگشا از دری به در دیگر رفتم تا بیشتر با جواب نه روبرو گردم. به من میگفتند از استعداد وراجی خوبی برخوردارم. از این رو وقتی کسی به خرید علاقه نشان نمیداد، بلندتر، سریعتر حرف میزدم. با این حال هر قدر سریعتر کار میکردم و هر اندازه بلندتر و سریعتر حرف میزدم، فروشم از حدی بالاتر نمیرفت. نقطه عطف: بعد از 6 ماه تلاش و در حالی که اونقدر فروش میکردم تا اجاره اتاقم را بپردازم، سرانجام کاری کردم که زندگیم را متحول ساخت. به نزد موفق ترین فروشنده شرکت رفتم و از او پرسیدم چه کاری را متفاوت از من انجام میدهی؟ من از کار زیاد بیمی نداشتم. بین ساعت 5 تا 6 صبح از خواب بیدار می شدم، خودم را آماده می کردم و ساعت 7 صبح در محوطه پارکینگ می ایستادم تا نخستین مشتری بالقوه وارد شود. در تمام مدت روز کار می کردم. از اداره‌ای به اداره دیگر و از شرکتی به شرکت دیگر می رفتم. سر شبها در خانه های مسکونی را می زدم. این کار را تا ساعت 9 یا 10 شب ادامه می دادم. اگر می دیدم چراغ خانه روشن است، زنگ را فشار می دادم. فروشنده ارشد در اداره من که تنها چند سالی از من بزرگتر بود، روشی کاملا متفاوت داشت. او ساعت 9 صبح به دفتر می آمد. چند دقیقه بعد خریدار بالقوه وارد می شد. می نشستم و با هم صحبت می کردم. بعد از چند دقیقه صحبت، مشتری دست چکش را بیرون می آورد و محصول ما را می خرید. فروشنده مزبور پس از آن از دفتر بیرون می رفت و تا چند فروش دیگر بکند. بعد از آن با مشتری بالقوه دیگری ناهار می خورد. بعد از ظهر چند فروش دیگر می کرد و بعد از آن احتمالاً با مشتری بالقوه دیگری شام می خورد. او 5 تا 10 برابر من و سایرین فروش می کرد. تازه به نظر می رسید که کاری صورت نمی دهد. آموزش تفاوتی ایجاد می کند. معلوم شد که او قبلا وقتی جوانتر بوده در شرکت فورچون 500 کار می کرده است. آن شرکت 16 ماه به او آموزش‌های فشرده فروش داده بود. بعد از طی این دوره آموزشی او توانسته بود در هر شرکت و صنعتی فعالیت کند و محصولات آنها را به فروش برساند. از آنجایی که او راه فروش کردن را می‌دانست، می‌توانست در حالی که کمتر از من کار می‌کرد و وقت می‌گذاشت چندین برابر بیشتر فروش کند. کشف این موضوع زندگی مرا تغییر داد. وقتی از او پرسیدم کجای کارش با کاری که من میکنم تفاوت دارد، به من گفت در حضور من برنامه فروش کردنت را اجرا کن تا ایرادات تو را پیدا کنم. این اولین مسئله من بود. نمیدانستم ارائه کردن محصول برای فروش چیست و چه فوت و فنی دارد. شنیده بودم چیزی به این مفهوم وجود دارد، اما خودم هرگز موردی را ندیده بودم. گفتم تو روش خودت را به من نشان بده، من هم روش خودم را به تو نشان میدهم. او مرد صبور و مؤدبی بود. گفت بسیار خوب، من از ابتدا تا به انتهای یک برنامه فروش خود را برایت به نمایش میگذارم. بعد از آن با حوصله یک برنامه فروش را برایم به نمایش گذاشت. او به جای اینکه برای مشتری سخنرانی کند، با طرح چند سوال از مشتری او را متقاعد می‌کرد که به این محصول احتیاج دارد.
سوال آخر او همانا انجام شدن برنامه فروش بود. بلافاصله دست به کار شوید. آنچه را که او گفت یادداشت کردم. حالا با تجهیز شدن به علم و اطلاعات بیشتر در زمینه فروش بار دیگر با مشتریان بالقوه تماس گرفتم. اما این بار به جای صحبت کردن از آنها سوال می کردم و به جای اینکه با بیان خصوصیات و فواید محصولم مشتری را کرافه کنم، سعی کردم موقعیت مشتری را درک کنم و به این توجه کردم که چگونه می توانم به بهترین شکل به او کمک کنم و نیازش را برآورده سازم. با این روش جدید فروشم افزایش یافت. بعد به سر وقت کتاب هایی که درباره فروش نوشته شده بودند رفتم. نمیدانستم که برخی از بهترین فروشندگان دنیا نقطه نظرهایشان را در زمینه فروش به شکل کتاب عرضه کردند. هر کتابی را که در زمینه فروش پیدا کردم خواندم. هر روز 2 ساعت را به خواندن کتاب و یادداشت برداری اختصاص دادم. بعد در زمینه نوارهای آموزش فروش کسب اطلاعات کردم. اینها زندگیم را تغییر دادند. من ساعتهای متوالی در حالی که از خانه به محل کار می رفتم یا از محل کار به خانه باز می گشتم این نوارها را گوش دادم. صبحها و شبها به این نوارها گوش دادم. آنقدر به این نوارها گوش دادم تا اینکه توانستم در خواب هم آنها را تمرین کنم. فروشم مرتب بیشتر و بیشتر شد. بعد متوجه همایش‌های فروش شدم. به ذهنم رسید که مرده‌ام و به بهشت رفته‌ام. ابداً نمی‌دانستم که از این همایش‌ها تا چه اندازه می‌توانید مطلب بیاموزید. در هر همایشی که توانستم شرکت کردم. در مواردی مجبور بودم برای شرکت در یک همایش به سفرهای پرفاصله بروم. باز هم فروشم بیشتر شد. راهیابی به کار مدیریت. فروشم به قدری زیاد شد که شرکتی که در آن کار می کردم مرا مدیر فروش کرد. به من گفتند آنچه را که می دانم با سایر فروشندگان در میان بگذارم. من شروع به استخدام فروشنده کردم و روش فروش کردنم را با آنها در میان گذاشتم. آنها از اتاق من بیرون می رفتند و کار فروششان شروع می شد. امروزه بسیاری از آنها میلیونر و مولتی میلیونر هستند. بهترین باشید. مهمترین ایده‌ای که زندگی مرا تغییر داد کشف قانون علت و معلول بود. این قانون میگوید برای هر معلولی علتی وجود دارد. به عبارت دیگر هر حادثه‌ای به دلیلی اتفاق می‌افتد. موفقیت یک حادثه نیست. شکست هم یک حادثه نیست. در واقع موفقیت قابل پیش بینی است. از خود رد پایی به جایی می‌گذارد. در نتیجه موفقیت یک حادثه نیست. شکست هم یک حادثه نیست. در واقع موفقیت قابل پیش بینی است. از خود رد پایی به جا می‌گذارد. در اینجا به قاعده بزرگی می‌رسیم. اگر به تکرار کاری که مردمان موفق انجام می‌دهند انجام بدهید، هیچ عاملی در دنیا نمی‌تواند سبب شود که شما به همان نتایج آنها نرسید و اگر این کار را نکنید شانس موفقیتی انتظارتان را نمی‌کشد. به خاطر داشته باشید هر کسی که امروزه در جمع 10% بالا قرار دارد روزی در جمع 10% پایین بوده است. همه کسانی که امروزه کارشان خوب است زمانی کارشان بد بوده است. هر کس که در جلوی صف ایستاده زمانی در انتهای صف بوده است. و دیگران که آنچه این اشخاص انجام داده اند این بوده که از متخصصان آموختند. آنها متوجه شدند چه کاری را موفق ها می کنند که موفق می شوند
و بعد آنها همان کار را کردند و آنقدر تکرار نمودند تا به موفقیت رسیدند. شما هم می توانید این کار را بکنید. آنچه را که می آموزید مورد استفاده قرار بدهید. گاه از شرکت کنندگان در کلاس هایم می پرسم مهمترین ورزشی که مردم در منزل انجام می دهند کدام است؟ و بعد از لحظه‌ای مکث جوابشان می دهم ورزش روی دستگاه تردمیل. آمریکایی ها سالانه بیش از $1,000,000,000 صرف خرید دستگاه تردمیل می کنند. بعد از آنها می پرسم اگر یک دستگاه تردمیل بخرید و آن را به خانه ببرید از کجا می فهمید که این دستگاه چقدر به شما سود می رساند؟ جواب این است سودی که می برید بستگی به این دارد که چقدر از آن استفاده کنید. حرف من در واقع همین است. مسئله بر سر این نیست که دستگاه تردمیل به شما سود می رساند. مشخص است که می تواند به شما سود برساند. همه می دانند. اگر به طور منظم از این دستگاه استفاده کنید در شرایط سلامتی بهتری قرار می گیرید. راهکارها و شیوه هایی که در این کتاب می آموزید شباهت زیاد به یک دستگاه تردمیل دارد. مسئله بر سر مؤثر بودن آنها نیست. پرفروشترین اشخاص در هر صنعتی از آن استفاده کردند. اینها روش‌های آزمون شده‌ای هستند. هرچه از اینها بیشتر استفاده کنید موفق‌تر می‌شوید و به سرعت بیشتری در جمع 10% نخست قرار می‌گیرید. آیا این هدف مهمی است که می‌خواهیم به آن دست پیدا کنیم؟ اگر چنین است اجازه بدهید به اتفاق شروع کنیم. آنچه را که ذهن بتواند تصور و باور کند می تواند به آن دسترسی پیدا کند. ناپل اون هیل.